قبل 130-140 سال که اون روز مهمترین کشور رو کره زمین از نظر قدرت انگلستان بود. انگلستان اون روز یه حمله به ایران کرد در قصه تنباکو، حمله‌ای که بخونید جوانا، 400,000 مرد و زن خبرا از انگلستان وارد ایران شدن. شیراز، تهران، خراسان، تبریز، اصفهان مراکز درست کردن. چند سالم طول کشید. سال 1306 و 7 هجری قمری تا 8 که میرزای بزرگ شیرازی رضوان الله علیه فتوا داد و انگلیسی ها رو بیرون کرد از ایران و در همون وقت هم صدها کشته شدن در قصه تنباکو. کتاب‌هایی نوشتن، تو کتابخانه‌های عمومی هست، عربی هست، فارسی هست. یه ضربه‌ای بود که فتوای میرزای شیرازی به انگلستان زد، انگلستانی که 300 سال تو هند بود، 300 سال، و اون روز هند تحت حکومت انگلستان بود، اون روز چین تحت حکومت انگلستان بود. میرزای شیرازی بزرگ رضوان الله علیه با فتوای تحریم تنباکو که فرمود نمیگم تنباکو حرامه، نمیگم الیوم، امروز در این شرایط حرامه. کلمه الیوم تو فتوای مرحوم میرزا خیلی مطلب داره. بعد از 20 و چند سال انگلیس دید نمیتونه این دوتا کشور شیعه، یکی ایران و عراق، نمیتونه با خبرا و با 400,000 نفر علنی شروع جنگ کرد در عراق، ارتش آورد. اون روز تازه نارنجک پیدا شده بوده. این قصه مال 1335 و 6 و 7، یعنی تقریبا 101-2 سال قبل. یه جایی هست تو عراق الان بین کربلا و نجف، نه این مسیر متعارف خود از اون طرف که برید، از پشت کوفه که برید، اسمش الانم اسمش اینه رارنجیه. چرا اسمش شده رارنجیه؟ چون نارنجک انگلستان انداخت سر مسلمان، جنگ خونی درست کرد تو عراق. مرحوم میرزا محمد تقی شیرازی رضوان الله علیه با فتوای به مقابله با استعمار، با جنگ خونی که هزارها از انگلیس کشته شدن، هزارها از عراق کشته شدن، اما به نتیجه انگلیس در سال 1338 قمری طرد شد انگلیس از